با عرض درود و سلام شنوندگان عزیز و ارجمند، امروز می خواهم برای شما یک حکایت را از گفتار سعدی شیرازی در باب خدا ترسی برای انسان چی ثمره و چی فایده های دارد بیان کرده باشم که سعدی شیرازی می فرمایند: حکایت کنند از بزرگان دین، حقیقت شناسان عین الیقین. یک حکایت، یک روایت از بزرگان دین می آورند که می گویند که صاحب دل بر پلنگ نشست، همه راند رهوار و مار به دست. یکی گفتش ای مردی راهی خدای، بدین راه که رفتی مرا راه نمای. روایت میکنند که یک انسان صاحب دل، انسانی با تقوا، دوست خدا، بر بالای یک پلنگ سوار شدند و در دست خود به جای تازیانه یا گوییم به جای قمچین یک ماری را دارند و همون پلنگ را با شدت رانده ایستادند، در یک راه رفته ایستادند که از پیششان یک انسان میبراید و این آدم را دیده به حیرت میماند که خیلی انسانیت، یک درنده وحشی که به انسان رام شدنش غیر امکان است برای انسان رام شده است و در تعجب مانده میگوید که ای مردی خدا، ای دوستی خدا، ای بنده خدا، بدین راه که رفتی مرا راه نما. این راهی که شما انتخاب کردید یک راهی غیر عادی هست. این پلنگ را رام کردن و بر بالای پلنگ سوار شدن و در دست خود به جای تازیانه مار گرفتن، این هنری هر شد انسان نیست. چی کردی که درنده رامی تو شد، نگین سعادت به نامی تو شد. شما چیکار کردید که همین درنده وحشی رامی مطیع شما شد، فرمان بردار شما شد، نگین سعادت به نامی تو شد. سعادتمندی، خوشبختی مثل یک انگشتر باشد و آن انگشترین نگینش به نام خودت ثبت کرده ای. چی سیر و اسرار داردین برای من هم بگوی گفت. آن دوستی خدا برای این مرد گفتند که بگفت ار پلنگم زبون است و مار، وگر پیل و کرگس شگفتی مدار. ای بنده خدا، ای دوستی خدا، اگر تو امروز مرا میبینی که بالای پلنگ سوار هستم و در دست خود مار دارم و فردا میبینی که بالای گوییم فیل سوار هستم و در دست خود کرگس دارم، تو به حیرت نبیا، حیرت زده مشو، در تعجب نمان، بلکه این یک راه دارد، یک راهی بسیار ساده که این برای تو من این را بیان میکنم. سیر و اسرار این را من برای تو میگویم که این سیر و اسرار این همین که گفتند که تو هم گردن از حکمی داور مپیچ، که گردن نپیچد زی حکمی تو هیچ. ای بنده خدا، وقتی که تو از حکم و فرموده خداوند گردن کشی نکنی، امر و فرمان خداوند را اطاعت کنی، همه وقت همه درنده ها فرمان برداری تو می شوند. از فرمان تو یگان مخلوقات روی زمین سرکشی نمی کند. تو هم گردن از حکمی داور مپیچ، که گردن نپیچد زی حکمی تو هیچ. یگان چیز از حکم و فرمان تو سرکشی نمی کند.
وقتی که انسان از خدا ترسد و ترس خدا در دل انسان که جای گیرد، تمام درنده ها، تمام موجودات از او می ترسند. چو حاکم به فرمان داور بود، خدایش نگهبان و یاور بود. وقتی که انسان به فرمان خداوند اطاعتکار شود، به فرمان خداوند زندگیش را پیش برد، به فرمان خداوند کار و عمل کند، خداوند همیشه نگهبان او می شود و یار او می شود. محال است چون دوست دارد تو را، که در دست دشمن گذارد تو را. این امکان ندارد که وقتی که بنده را خداوند دوست دارد در دست دشمن گذارد. وقتی که انسان خداوند دوست می دارد، هیچ وقت و انسان دوست خودش به دست دشمن نمی گذارد. بنابراین وقتی که انسان که از خدا ترسید، همه درنده ها از او می ترسند. سعدی در دوام می گویند ره این است روی از طریقت متاب، بینه گام و کامی که داری بیاب. راه حقیقت ان همین است، راهی خدا ترسی، راهی که تو را به مقصد می رساند، ان همین راه است. وقتی که تو از خدا بترسی، همه چیز از تو می ترسد. به ان همین راه مستقیم، راه خدا ترسی، گام یعنی قدم بمانو، کامی که داری بیاب. هر مقصدی که داری از ان همین راه به دست بیاور. نصیحت کسی را سودمند آیدش، که گفتار سعدی پسند آیدش. نصیحت به همان انسان فایده بخش می شود، به همان انسان ثمره به بار می آورد که گفتار سعدی را دوست دارد و مورد استفاده خودش قرار گیرد. خداوند کند که به همه این گفته ها عمل کننده باشیم. تا سبت های بعدی، خدا حافظ دوستان عزیزم.